جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روز فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روز فیروز شما. شادند از آن که روز فیروز شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک. دل شادیم از غم همه آزادیم، مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم. تبریک شما گوییم از بزم و طرف شادیم، تبریک شما گوییم از بزم و طرف شادیم. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک. خوشبختی زمان باشه، ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه. در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه، در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه. امروز که روزی جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روزی فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روزی فیروز شما. شادند از آن که روزی فیروز شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک. روزی تولدی تو مبارک شود، بختی تو شادی تو مبارک شود. روزی تولدی تو مبارک شود، وقتی تو شادی تو مبارک شود. خدا دهد برایت عمر درازه، خدا دهد برایت عمر درازه. یک جویم همه مبارک شود، یک جویم همه مبارک شود. مبارک شود مبارک شود، روزی تولدی تو مبارک شود. مبارک شود مبارک شود، روزی تولدی تو مبارک شود. زندگی به آرزو شیرین نبود، زندگی را آرزو شیرین نمود. السلام علیکم دوستان بیننده های عزیز. امروز ما بعد از نوروزی با یک شکوه نوروزی در دهه آهلیک برای تبریک کردن نوشابه بانو به خاندان بختش، به خانواده جانی بیک تشریف آورده. میخواهیم از نام والدین تبریک گوییم. آن لحظه های خرسندی رو هم راهی شمایان با هم بینیم. با ما باشد. رفتیم. السلام علیکم مهمانان عزیز، پدر و مادران مهربان، مهمانان خانواده امروزه داماد عروس نو،
همه شمایان را به امروز زادروز نیشابانو و آمدن نوروزی و آمد عید مسلمانان روزه رمضان مبارکباد میگوییم. من امروز در این خانواده زیبای دلبرخانه یرد زایدی جشن زادروز عروسی نازنین نو عروسی خاندان نیشابانو را جشن گرفته ایستادیم. امروز ما عروسی نازنین را نیشابانو را شخصا از نام جانیبه، از نام نظیرکه فرنگ زایدی که در مسافرت هستند، از نام حسن جان، حسین جان، از نام فرخنده خاله شاهرخ آقا تبریک میگویم. نیت‌های نکو را برای امروزه نیشابانو میرسانیم. نیشابانو زادروز مبارک، جشن میلاد امور را مبارکباد میگویم. جانیبه بیا یادتان با نزدیکتر ایستید. هر یک انگشتری با چشمانش زیباست. شمایان انگشتری رو نگین هستید برای همدیگر. بر همه گفتن که همین گفتنی ها را برای میهمانان برای بزنه نوشابه که اولین بار برای من سزاواری نامی مادری گشتنم به یکمین فرزندی من، یکمین نبیره خاندان. امروز از نام مادری عزیزتان فرنگ زایدی برایتان میگویم السلام علیکم میهمانان و میزبانان. همه شما را خوش آمدید میگویم و با عید نوروز عجم با عید رمضان تبریک مینمایم. فرزند اولینی من نوشابه تو را با روز زادروزت با 21مین بهارت از نام خودم پدرت خواهر و دادرانت تبریک مینمایم. و 2 سال سلامتی، عمری دراز، بی‌غمی، بی‌دردی و با همسرت خوش‌پیر شده فرزندانی سالم و خوشبخت به دنیا آورده خوشبخت‌ترین عائله شده عمر به سر بردنت را خواهشمندیم. فرزندی عزیزم تو را با خواهش خدا در روز تولد آن جانت به دنیا آورده بودم. آن جانم تو را همچون تحفه بی‌بها قبول کرده نبیره اولینم گفته خرسند شده نامت را نیشابانو نام نهاده بودند و تو را بسیار هم دوست می داشتند. بگذار بختت و حیاتت همچون بخت آن جانت گذرد. روح و ارواح تو آن جانهای دعاگویت در این بیگاه روزی رمضان شاد و آرام باشد. نوشابه تو را باز یک بار از مسافرت بودگی جگربندانت از نام دادرت حسن خاله جانهایت تا جانت و از نام اهل اولاد تبریک مینمایم. ما با تو میفخریم. بگذار یک عائله خوشبخت‌ترین را برپا کنیم. یرد زایدی خیلی عائله خوشبخت‌ترین و چشم نرسد. این خیلی عائله زیبا، این خیلی روزهای خرسندی همیشه باشد. امروز برای نوعروس خاندان از نام پدرشان نظیرکه، از نام مادرشان، از نام فرنگ زایدی میگویم دخترم قدر همین عشق بدان، دخترم قدر همین عشق بدان، شوهرت را دوست دار از دل و جان. دخترم در راه طولانی عمر قدم از قدمش دور نمان. دخترم شوهرت آیینه توست، نصرت و گرمی کاشانه توست و غم و شادی و بروش و کمت همراه و همدم و همخانه توست. دخترم گیر دعا از مادر، گوش کن حرفی سزاواری پدر. دخترم گیر دعا که دعا به زهر دور و گوهر. دخترم قدر همین عشق بدان، شوهرت را دوست دار از دل و جان. امروز روزی زادروزت مبارک. من خرسند هستم که همراه این خیلی عائله رشته خداگری را پیوست کرده. من مسافرت رو باشم هم ولی زندگی پستی بلندی ها را دارد. همین دوگانه من البته مادر عروسش دویمین مادرش پستی بلندی ها را نشان داده و البته آنجانی عزیزشان دلبر خاله همه پستی بلندی های زندگی را نشان داده برای آنها عائله خوشبخت‌ترین شدن و کمک رسانده ایستادند. بگذار به این عائله هیچ وقت چشم نرسد. گذشتگی باشدم یرد زایدی جشن زادروزتان مبارک از نام خداها شما را تبریک میگویم. بگذار همین سال آینده هر دیاتان آنجان شده در سر گوهره ها نشسته الله‌های ناز را خواندن بهر نبیره‌های شیرین بهر فرزند جانبه نصیب کند میگویم. روزی خرسندی مبارک. امروز رمز تشکر برای هستیتان از نام البته نظیرکه فرنگ زایدی برایتان با آمد عید
روزه رمضان برای شمایان گلدسته های زیبا داریم. یک تا خرسه که بلند میزنیم. روزی فرصتی مبارک باشد. مرحبا. مبارک باشد. برای شما قانونی است دوتا ها از بین مادر جانشان مبارک باشد. مبارک باشد. دلبرخانه حتی مهمانان و خداهای عزیز با پیش آمدید بگیردن. مرحبا. السلام علیکم مهمانان میزبانان شامتون به درباری جهان امروز دیویدین شما سر بدران گریم سلام سلامت گردن ایدویم این سلام انا خیلی زبایی نبود یعنی ایدویم دست با سلامت گردن سر بدران گریم ایدویم رحمت. حاجیانه بتن. السلام علیکم مهمانان عزیز خواهران برادران بزرگان اجازت بفرمایید من از نام همه خویشاوندان از نام تاقاها خالاها عموها از نام همه از نام دور و دیگر خویشاوندان نشابه‌هام را با این روز تولدشان از صمیم قلبم تبریک میکنم و اینکه از عمر دراز صحت سلامتی خواهشمندم مهر محبتی عمیق مستحکم خواهشمندم همه کتان میکن جانبای عزیز مهربان نوروز مبارک شود همه کتان با بالا همه با این سال چپی مهی مبارکی نوروز برساند و دست کشان که خیلی نمو چخلاقچه آورش کرد دل برای ایوریش گوهر جمانده استادگیش خداوند یلدز خان نبردار شدگیش الله مپرسیم که ساق و سلامت دست کشان بگیرند الله نظر کند بله کاشم عزیز جان شهرت جان یلدز جان جان بیگ شدی بیگ همین کاشان ساق و سلامت گردند الله نظر کند خدایا خداوندگار همین دل برای داماد ما کتی شادمان داماد کتی حج برفتگیشانه از صمیم قلبم مپرسم همتون به از جمله همین دل برای داماد ساق و سلامت گردن قشقری کنن پیر و دولت شدن ای میزمان جانکوی عزیز قدم رنجیده آمدیتون همین کتان خوش آمدیتون نوری دیگر تاجی سر درگاهی همین شادمان دل برای بر همتون باز باری دیگر انا میریزه تولد میبره کلین دل برای کتی فرو رسیدنی نوروز عالم کتی از صمیم قلبم تبریک میکنم بیا نوروز عالم انتظارم برای دیدن تو بیقرارم بچیده سرسن و نطری لاله دیگر پردازم و زیبا نگارم بیا تا که قلب شاعران شاد گردد و وصلت شعر نو ایجاد گردد زیفایی روح بخشد در دل همه سرودی تازه بنیاد گردد باز باری دیگر سر بدرد شما خونی ساق و سلامت گردن همین پسرم همین ها هم باشون ساق و سلامت گردن هم باشون به آقا نظر کنن 100 بدران 120 بدران دل برای مبارک شود داماد شادمان داماد مبارک شود همه کتان باز باری دیگر مبارک شود ای دوستان بیایید کردید شاد ما رو تبریک می نمایید باز باری دیگر از نام همه با دقتتون تشکر هزار رحمت تشکر حاجیانم آمده نباشد روز خرسندی مبارک باشد حاضر امروز یلدزایتی در خاندانتان دو نوجوانان یک جای شده بیزار هر سال این انعنه باشد یک جوش شیرینی را میبرند البته ما تئاتر خیال کرده همه ما یک جای میستیم یلدزایتی شما بیان شما میستید دلبر خاله حاجیانه یک جای نزدیکتر شیرینی را میبریم از راه عبور میکنیم مرحمت
وزیرت مرحمت نزدیکتر می‌سریم شیرین را می‌کنید قبول می‌کنید وزیرکه فرهنگیزاتی برای دخترک نازنینشان البته دستمانه طلا تیار کردن. وزیرکه خودتان میگذرانید مرحمت مهمانان خرسک میزنید برای تحفه های ارزنده و زیربفته. مبارک باشد. روز خرسندی را مبارکباد میگویم. روز خرسندی مبارک. تبریک می‌گویم می‌گوییم که سال بدانید می‌گوییم خوشحالی کنید یاد دیگریتون باد یخو پاک غای شود می‌گوییم چی نیت باشید همین یاد رسیدم می‌گوییم سال می‌گویم امین می‌گوییم چی روزگار امروز هم از نام خودتان هم از نام مادرجانتان باید تبریک گویید مرحمت. السلام علیکم همه افرادتون خوش آمده. شادی کن زمانی بودی ما؟ کلمه سالبدری همه چاپ دلوی بابا بدخ شده سرفرزن شده سری مو مصاب سلامت کرده دلوی خوش آمده هم یک گفتو خوش آمده سفرگاه ما بابا جان عزیز مرحبا. من امروز روزی خوشبختی نیواله تولد شما رو تبریک میکنم. عمری دراز فراز الهیم منان پدر مادر شد همه حرمت باشد شما من به الهیم همه یک ایواره پدر کردم روزای نیک و بخیرم فقط داماد کیلان همه یکجاست دو مسئله هم دیگر متصور رحمان تشکر میگیم مبارک باشد. روز خرسندی را مبارک باد میگیم. از دست نبیره وقت شیرینی میخوریم. بعد از آن ما یادهای ناز و نیکی مهمانان را میشنویم. مبارک باشد. برای شادمان بابا مبارک باشد. مرحمت. تشکر میگیم. این لحظه میخواستم از مهمانان یک داشتنهای تبریکاتی رو شنیم از خداها. دخترک عزیزم به شما من صحت و سلامتی عمری دراز روزی خوب زندگی خوشبختانه میخواهم. الهیم همیشه صحت و سلامت باشد. الهیم همراهی همسر عزیزتون کوشتی شده به مراد مقصد رسید. یوسف جان عزیز شما از پشت این فرزندان عزیز نیز روز و روشنایی ها بینید سربلندی ها کنند به مراد مقصد رسید. امروز از آن روز این عروس نازنین که به شما همچون فرزند عزیز در این خاندان در آمده است مبارک باشد. مبارک باشد. خواهر عزیزم دلبراتی عزیز به شما نیز مبارک باشد. این خوشنودی های روی دنیا جمع آمدی یاد دوستان روزی تولد نویر کیلین عزیز مبارک باشد.
دلت همیشه صحت و سلامت باشد. از پشت فرزندان عزیز روز روشنایی ها بینید، سربلندی ها کنید و مراد مقصد رسید. و همه شمایان و دوستان عزیز میگویم خوش آمدید در این روز و این خرسندی این خواهران عزیزی من شما همراه گشته و همه شمایان میگویم که خوش آمدیدتان. هر قدم های که مانده آمده نوری دیدتان بزنید. دوستان عزیز، امروز از راه درمان همین عزیز جان عزیز آمدم. مکی عزیز یا همین عروس نازنین جان عزیز، آنه عزیز یعنی همین نازنین عروس را یاد آوردن که در این روز اینها در یک روز تولد یافتند. من از نام مادر عزیز لذیذ جان و لذیذ جان میگویم تو دیگر به پیشاتم دمی در نمیبرادی، تو دیگر به شیوه خود بر این نمیسرادی. پیسری عزیزم آمد، پیسری عزیزم آمد. تو دیگر نمیتوانی که میان پیرزنها زمین افتخار سازی به هزار و یک تمنا. پیسری عزیزم آمد، پیسری عزیزم آمد. دوستان عزیز، الهی ماندگی عمر اونه عزیز رو به همین نازنین عروس کرد. الهی عروسی نازنین خوشبخت‌ترین های خوشبخت روی عالم باشد. عاشق شده ای دل دنیا یک مبارک باد. زنجیری جنون ای دل در پایت مبارک باد. از دیده گوهر ریزد، از سینه شرر ریزد، لعل و گوهر و یاقوت از خون جگر ریزد. دارا شده ای دل دنیا یک مبارک باد. به همه شمایان خوش آمدیدتان و شما زاد روز مبارک باشد. تشکرهای بسیار. هزار رحمت تشکر میگویم، مبارک باشد. البته موجود خانم مرحمت دوام میکنیم. السلام علیکم مهمانان و مهمانان محترم. لطف فرمایید من از نام خودم و از نام اویلم، از نام مادرش، از نام تمام اولاد مشابه را باید که تولدش از همین تبریم نموده. میخواهم که در این اویله اونو خوشبخت‌ترین خوشبختا باشیم. حرمت یکدیگر را کرده زندگانی بهتر برم. بخواهم که همه وقت ما خرسند باشم، طوری که اینا خرسند باشم ما هم خرسند. هزار رحمت تشکر. هزیل امه مرحمت. برایت بخت میخواهم، برایت بخت میخواهم که در دنیای بازاری همه چیز نرخ دارد قیمت و ارزان. در اینجا نرخ دارد زهر هم، پستی و همت هم، و جز بخته که نرخش را نداند هیچ بازارگو. هزار رحمت. وفاق‌العمل استاد دامغا وفاق‌العمل مرحمت شما را تکلیف میکنیم. السلام علیکم دوستان عزیز، خدای محترم، خواهران مهربان و مشابه جان عزیز و دوماتوره ارجمند. شاعر میگه که عاشقان در خون خود غلطیدن، زندگی را زندگی بخشیدن. تا در خون خودمان رفتیم مگر زندگی را آباد کرده نمیتونیم. نوشابه در راه عشق بسیار راههای پیمود که ما در 60 سالگی هم پیموده نتونستیم. من به نوشابه جان آفرین میگم و دوماتوره عزیز میگم که بخت هم دختری زیبا بوده است. بخت هم دختری زیبا بوده است. گر بیابی دل او بوسه دید، گر بسندد بشود بخت ابد، گر برنجد برود از بری تو. من به دوماتوره عزیز میگم که همین عروس نازنین خود را ایجاد کند، همیشه در زندگی با هم باشند. اگر ما اعتبار داده باشیم عروس و داماد وقتی که در روز عروسیشان با هم وارد
همون توی میشن دست همو گرفته میدارن. این معنایش این نیست که فقط این پادرسکه کردم و روسی و قول روسا. این معنایش این است که تا آخری عمر دست هم را با هم باید نگه داشته باشید. دستی هر وقت دستتون از هم دور شد البته اونجا یک خالگی به وجود میبیاد، یک چی واردی زندگی شما میشه. هیچ وقت دست دیگر رو سر ندید. همیشه با هم سالهای دراز دست هم را داشته زندگی خوشبختانه را از سر برید میگویم و خانوادگی به شما زنده و سلامت باشید و وقت و سعادت یار هر یکی شما. نوروز مبارک باشد. روزی نیک روزی را همیشه خدای مهربان برای اهالیک عزیز ارائه داده باشد. ممنون. زنده و سلامت باشید. وقت میخوام. هزار رحمت تشکر میگویم. نوبت را با رقص و بازی خرسندی دهیم. سرودهای شوق یک جای در این روزی نوروزی رقص ما خرسندی کنیم، شادیانه کنیم. امروز بزم زیرباز زادروز رو با یک درجه اعلا میگذارانیم. مرحمت مادران عزیز، سرودهای شوق برای شما یاد. مرحبا.
No
مهمان بیننده های عزیز، امروزه بزم زیبا نیز به آخر رساندیم. ماه شریف آماده ایستاده روزه رمضان به هر یک شما مبارک باشد. با آن آرزوهایی که در قلب دارید الها رسیدن نصیب کند. امروز جشن زادروز را بار دیگر برای صاحب جشن ها مبارک باشد میگویم. با ما باشید با شبکه شهنان. رحمت.